سایت ها هست که روح منو شاد کرده این غروب آفتاب هست در خلیج فارس این غروب آفتاب هست در محمود آباد شمال این تجربه حضور در کلوت های شهداد کرمان در کبیر شقایق وان طلوع ماه یا محتاب شب چارده از پنجره آپارتمان کوچیک ما این طول سگی که وقتی میدوید باور میکنی چه حسی به من میداد به ما من و همسرم این ارکیده کوکنوف لندن هلند این چری بلازوم ونکوور و این کاغذی مصری در کیش تو حیات کوچیک ما و این دیوید میکلانج و این ستاری نایت ونگوک این یه قطعه از موزیک موزارت و این در جامعه در جهان نمای گرگان به اتفاقی که از دوستای عزیز فقط تماشای این آتیش و خوردن چای از این کتری این یه جوجه که تازه به دنیا آمده و این عظمت کوهن همه این تجربه ها اینها یک حس عمیق شادی به من دست داده که نشون میده که اصلا لازم نیست که شما کجا باشید اینا همه جا هست و اما در مورد موضوع بست نیک بودی یک اندیشه هست که چند سال است وارد متون خوشبختی شده داره کم کم جای کانسپت و خوشبختی رو میگیره خیلی بهش مطالعه شده من خودم هم الان تقریبا میشه گفت 15 ساله که رو کیفیت زندگی دارم کار میکنم خیلی این کانسپت به دلم نشسته نیک بودی یعنی رضایت عمیق از بودن خب محققین و پژوهشگرها چند تا مؤلفه ورش گفتن اولین این هست که شرط دستیابی به احساس رضایت عمیق از بودن سلامتیه شما باید انرژی فیزیکی داشته باشین برای انجام کارهای روزمره بعد نداشتن نگرانی مالیه و داشته. داشتن روابط خوب با دیگران لذت بردن از گذران وقت با عزیزان داشتن هدف و پنجم زندگی در جامعه ای که احساس غرور بکنید. خب این یک مدلیه که محققین دارن روش کار میکنن من حالا تجربه خودم راجع به نیکفودی میخوام خدمتتون بگم قبل از اون اجازه بدین چند نکته بگم خدمتتون رنج درد و ترس از زندگی انسان قابل پاک شدن نیست یعنی انسان باید یاد بگیره که چجوری با رنج ها درد ها و ترس خوب زندگی بکنه نکته دوم این هست که هر کدوم از ماها یک مغزی داریم که مثل اثر انگشتمون منحصر به فرده. در نچه هر کدوم از ماها باید طراح الگوی نیکبودی بودی خودمون باشیم یعنی یه نسخه واحد وجود نداره برای دستیابی به شادی عمیق یا رضایت از زندگی و سومین نکته این هست که شکی نیست که شرایط سیاسی اجتماعی فرهنگی یک جامعه تاثیر میذاره رو رابطه ما با زندگی ولی من دارم تجربه های خودم رو به عنوان انسانی که الان اینجا ایستادم بعد از 68 سال حس میکنم که به رضایت عمیق از زندگی و رضایت عمیق از بودن دست پیدا کردم تو همین جامعه تو همین شرایط به رغم همین محدودیت ها به دست اومده من خیلی کوتاه چند تا تجربه خدمت رو خدمتتون میگم من در یک روستایی در جنوب کرمان به نام خبر در شهرستان بافت به دنیا آمدم این چند تصویر هست از این روستا نمیدونم تعامل ژنتیک با محیط یا زاده شدن در این روستاست چون من رابطه با این روستا هرگز بد نکردم عشق به طبیعت رو در من همواره زندگی زنده نگه داشته همه چیز، هر چیزی مربوط به طبیعته به من یک حسی میده که فقط خودم میدونم چی هست و از همه مهمتر به من دهق تلاش کردن در راه حفظ محیط زیست و احیای محیط زیست رو داده خب تجربه بعدی من مربوط به دوران دانشجویی یه پرورشگاه بود نزدیک سرویس دانشگاه من دانشگاه پهلوی شیراز لیسانس هم گرفتم من هر وقت بیکار می میرفتم این پرورشگاه و با بچه های اونجا شروع کردم به صحبت کردم بعد که از اونجا می اومدم بیرون حس میکردم یه حال خوب دارم سالها بعد یکی از بستگانم اسم سرعی کیوان که از یعنی اصلا فلج به دنیا آمده بود و توی ویلچر بود یک انجمن تشکیل داده بود برای کمک به معلولان یه فولکس واگن هم پدرش سفارش داده بود که بتونه رانندگی کنه این می اومد دنبال من و ما با هم می رفتیم جوادیه به دیدن دخترای جوونی که لحظه های آخر زندگیشون رو می خب خیلی دردناکه خیلی دردناکه ولی یه حسی به من میداد از اونجا که می اومدیم. که اصلا قابل مقایسه نیست با اون شادی یعنی اصلا اینا رو واقعا نمیشه با هم مقایسه کرد چیزی که یادم میاد این عشق و همه چیز من همه چی رو دوست داشتم تو اون سالا هیچی بر من زشت نبود هیچی بر من بد نبود و بعد یه حس یگانگی با هستی خب این رو بذاریم کنار نکته اصلی که میخوام خدمتتون بگم راجع به دو, دو تا تجربه است که مربوط از سال 92 به این طرف سال 5 کام آخرهای سال 91 بود من و همسرم همایون شهریاری با هم نشستیم و گفتیم که خب ما چند سال از عمر مفیدمون باقی مونده خیلی خوشبینانه گفتیم ده سال بعد هم گفتیم این ده سال مثل برق میگذاره ما با این ده سال چیکار بکنیم که وقتی رسیدیم به پایان زندگی احساس بکنیم که این لحظه رو از دست ندادیم یه پروژه تعریف کردیم همایون دکترای ژنتیک منم روانشناسی علوم اجتماعی خوندم پیش خودمون فکر کردیم که این میارزه که این ده سال باقی مونده عمرمون رو صرف یک پروژه تحقیقاتی بکنیم راجع به انسان یعنی من اصلا قانع نشده بودم که روانشناسی علوم ژنتیک علوم بیولوژیک اینا به اندازه کافی فهم ما رو نسبت به انسان بالا بردن احساس میکردم خیلی چیزها هنوز هست که ما نمیدونیم بعد فکر کردیم خب چکار بکنیم گفتیم که یه فرض داشتیم هر دوی ما که انسان جزئی است از عالم هستی در نتیجه تابع قوانین عالم هستیه ما اگر سعی کنیم بفهمیم که این عالم هستی چگونه شکل گرفته چه مسیر تکاملی رو طی کرده چه اصول قوانینی برای حاکمه یک کمی نزدیکتر میشیم به فهم انسان در چی شاید باور نکنیم خیلی عجیبه ما رفتیم از کیهان شناسی شروع کردیم فیزیک اخترشناسی، فیزیک ذرات و کوانتوم خیلی جرأت میخواد برای رفتیم از صفر شروع کردیم دریای معرفت علمی هم در اختیار ما بود از طریق اینترنت و باور نمیکنیم دو سال 92 و 93 من الان که بهش فکر میکنم زیباترین تجربه زندگی ما بود از صبح از خواب بلند می شدیم. ما هر دو تا عاشق بنفش آفریقایی. بنفش آفریقایی را هم گذاشتیم یه جایی که موقعی صبحونه آهار شام اصلا جلو اجفش باشه. این بنفش های آفریقایی که پر گل به ما انرژی میداد. یه فیلم علمی می سر صبحونه. بعد با هم بحث می بعد از بحث همایون میرفت تو اتاق خودش شروع میکرد کار کردن منم سر کامپیوتر خودم که همیشه هم تو آشپزخونه است بعد دوباره مینشستیم راجب اون چیزایی که بحث کرد خونده بودیم با هم بحث میکردیم و دو سال زندگی ما اینجوری گذشت البته من یک تصمیم شجاعانه گرفتم تمام کارامو گذاشتم که نا. و تمرین کردم نه نگفتن رو در تمام وقت ما صرف این پروژه میشد اجازه بدیم من چند تا از یافته‌های این پروژه رو خدمتتون میگم چون خود این یافته‌ها اصلا نگاه ما رو نسبت به انسان و جایگاه انسان در عالم هستی تغییر داد ببینین خب خیلی نظریه‌های متفاوت هست راجع به چگونگی پیدایش کیهان ولی راحت‌ترینش بر ما که قابل درک باشه نظریه محوان یا بیگ سیزده ممیز هفت میلیارد سال پیش در اثر یک انفجار که این فرایند رو طی کرد این عالم هستی پدید اومد یک میلیارد سال از نقطه بیگ بنگ طول کشید تا اولین کهکشان ها به وجود بیاد بعد ما میرسیم حالا این چیزی که علم به ما میگه ما میرسیم به این وضعیت این یک عکس هست از اون بخشی از عالم هستی که حالا ما بهش میگیم قابل مشاهده است حدود دویست یعنی چیزی که تا الان به ما میگن چون این رقم ها مرتب داره تغییر پیدا میکنه و این نشون میده که چقدر سرعت پیشرفت علم و تکنولوژی زیاده به ما میگه که دویست تا چهارصد میلیارد کهکشان داریم و هنوز هم کهکشان های در حال تولد تو این کهکشان ها کوچکترین کهکشان صد میلیون ستاره داره ستاره به معنای خورشید هر جا که خورشید باشه چند تا پلنت هست که دور اون میچرخه بزرگترین که کهکشان که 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 آی سی از یک هست 100 تریلیون صد تریلیون ستاره داره بعد میرسیم به کهکشان راه شیری که 200 تا 400 میلیارد ستاره داره و منظومه شمسی در راه کهکشان راه شیری قرار گرفته و سیاره زمین ما در درون منظومه شمسی سیاره زمین چند سال متولد شده 4.6 میلیارد سال پیش 4.6 میلیارد سال پیش تمامی این عظمت از تعداد معدودی ساپارتیکل یا ذره تشکیل شده که حالا این تصویر میگه که 16 تا ساپارتیکل بنیادی هست چهار تا نیرو هست که این خیلی بر شگفت بود یعنی این تنوع عظیم از تعامل و ترکیب این تعداد عناصر معدود به وجود اومده خب چهار ممیز شیش درصد از کل این عالم هستی ماده است که موضوع علوم تجربیه یعنی تمام کشف و شناختی که ما داریم نسبت به واقعیت فیزیکی مربوط به اون چهار و شیش دامه درصده هفتاد و دو درصد انرژی تاریک هست و بیست و درصد ماده تاریک تاریک به این معنا که قابل مشاهده نیست که ما بتونیم با تکنولوژی ها و روش های متداول اونو بشناسیم خب میرسیم به زمین که ارز کردم خدمتتون و جالب اینجاست که یک میلیارد سال طول کشید تا اولین تکسلولی پدید بیاد یعنی آغاز حیات بعد به تدریج این سیر تکامل طی شد تا رسیدیم به 500 میلیون سال پیش که ماهی بعد همینطوری به ترتیب و جانورایی دیگه تا میرسیم به میمون سی میلیون سال به بعد میرسیم به انسان انسان دیویست و هفتاد هزار سال پیش انسان به شکل امروزی به وجود اومده خب این موجوده این موجوده تازه نو، نوپا و تازه وارد خودش اشراف اشرف مخلوقات میدونه مخلوقاتی که پنج میلیارد نو بوده که 99 درصد از این رفته یک درصدی که واقعی مونده هنوز چهار تا پنج میلیارده خب حق داره خودش اشرف مخلوقات بدونه به خاطر چی؟ به خاطر اینکه کاملترین مغزو داره ولی از اون مهمتر ذهنی داره که قابلیت خداگاهی داره میتونه از خودش فاصله بگیره از فاصله به خودش نگاه کنه خودش رو نقد کنه دیگران رو نقد کنه و اینجا هست که اگر امتیازی برای انسان قائلیم فقط در این تواناییه خب این پروژه رو میذاریم کنار آخرین پروژه‌ای که ما تعریف کردیم بر اساس یعنی در, اثر این تجربه بود یه دفعه دیدیم دریای معرفت بشری وجود داره اگر ما بتونیم بخشی از اینو به روستاهای کشور که بیش از 20 میلیون جمعیت رو در برداره داره و مخصوصا بچه منتقل کنیم خب زندگی مردم رو دگرگون کردیم سال 94 رو ما رو توس، پروژه توسعه پایدار روستایی همین روستایی که زادگاه من بود خبر متمرکز کردیم و باور نمیکنیم هم چالش‌های بسیار بسیار خاص داشت که ما تجربه نکرده بودیم هم رنج داشت هم سختی داشت ولی از همه مهمتر لذتی داشت که اصلا با هیچ چی قابل مقایسه نیست نکته من میخوام بندی کنم ببینین، بحث اینه که هر کدوم از ماها، باز تاکید میکنم به خاطر مغزمون و به خاطر ذهن خداگاهیمون، میتونیم طراح زندگی خودمون باشیم، طراح زندگی خودمون باشیم، بعد یادمون باشه، هر کدوم از ماها محصول یک اتفاقی هستیم که احتمال تکرارش نزدیک به صفره، ۲۵۰ میلیون اسپرم در هر نزدیکی وارد رحم زن میشه، یکی از اینا در یک رقابتی جانکا با تخمک ترکیب میشه و هر کدوم از ماها رو به وجود میاره وقتی میگیم احتمال این که این تکرار بشه نزدیک به سفره یعنی ما موجودی هستیم هر کدوم از ما یک تا و بی هم تا. یه فرصت کوتاه به اسم زندگی در اختیار داریم که مثل برق میگذاره مثلا نمیدونم این 68 سال روی گذشت خب شما با این چی کار میخواییم بکنیم؟ شما با این چی کار دارین میکنیم؟ و این تاکید من هست تو این بحث که این قابلیت رو دارین و باید ازش استفاده کنیم. خیلی متشکر. مرسی. مرسی.